سلام، افشین هستم با 18مین قسمت از برنامه اپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و مستقل تهیه میشه. هدف اصلی از تهیه این برنامه اطلاع رسانیه. این هفته اما سخنرانی روز چهارشنبه آقای خامنه‌ای بخش اصلی برنامه خواهد بود. سخنرانی ایشون حول محورهای گوناگون بود که بیشترش یه جورایی مربوط به مذاکرات هسته‌ای میشه و در انتهای برنامه به بررسی چند خبر کوچک و بزرگ دیگه خواهیم پرداخت. این هفته پرخبری بود، اما سخنرانی حضرت آقای بزرگ رهبر مسلمین جهان در روز چهارشنبه اخبار دیگر رو احاطه کرد. برای همینم اپوزیت ابتدا به بررسی اون سخنان میپردازه. الذين بذلوا مهجهم دون الحسین علیه السلام. این جلسه بسیار مهمی است. این جلسه مهم با گریه شروع شد و دقایقی بعد برید اقتصاد ویران شده خودتون رو ترمیم کنید. خنده که این خودش نشان از میزان واقعی بودن اون گریه های اولش داشت. از این که بگذریم، حضرت آقا در این سخنرانی که در جمع بسیجیان کل کشور بود، سخنان اصلی خودش رو این گونه آغاز کرد. ما تعبیر نرمش قهرمانانه رو به کار بردیم. یه عده اون رو به معنی دست برداشتن از آرمانها و هدفهای نظام اسلامی معنا کردن. البته نه همه هدفها، ولی خب یه چیزی تو همین مایه ها. بعضی از دشمنان هم همین رو مستمسکی قرار دادن برای اینکه نظام اسلامی رو به عقب نشینی از اصول خودش متهم کنه. تازه بعضی هم کلی بهش خندیدن، اینقدر که مجبور شدین روز بعدش گزارش تلویزیونی 2-3 دقیقه‌ای بسازین که توضیح بدین که این اصلا هم مسخره نبوده. تازه بعدش هم شما آقا جواد لاریجانی رو مجبور کردین که نیم ساعت تو وبسایتتون توضیح بدن که نرمش قهرمانانه چی هست و اصلا هم مسخره نیست. بعد از اونم دیگه تمام سیاستمدارا و دکترا و مهندسا و طنز پردازا و کاریکاتوریستا راجبش نظر دادن تا 2 مرتبه نوبت خودتون رسید. حالا خودتون بگین این واقعا عقب نشینی نبوده؟ اینا خلاف بود. اینا خلاف بود؟ پس بالاخره این نرمش قهرمانانه چی بود؟ نرمش قهرمانانه به معنای مانور هنرمندانه برای دست یافتن به مقصوده. مانور هنرمندانه. مقصودم که معلومه چیه؟ یعنی الکی یه چیزی به اونا بگیم، سرشون رو گرم کنیم، بعدم این بر کار خودمونو بکنیم. خب بابا چرا لو دادین شما اینو؟ خب اونا هم فهمیدن دیگه، میگن بعد حالا خودمون بیایم ببینیم شما چی کار میکنین. خب اینی که ما میگیم میخواهیم حرکت کنیم، پیش بریم، آیا این به معنای جنگ طلبی نظام اسلامی است؟ این که نه، ولی اینی که به تمام گروه‌های تروریستی عراق و لبنان و غزه کمک میکنین و در تجهیز تمام شبه نظامیان شیعه منطقه شرکت میکنین و به کشتار مردم بیگناه سوریه به دست بشار اسد کمک میکنید، این به معنای جنگ طلبیه. به همه انسانها ما میخواهیم خدمت کنیم، محبت کنیم، با همه انسانها، با همه ملتها ما میخواهیم روابط دوستانه و محبت آمیز داشته باشیم. واقعا با همه. مرگ بر ضد ولایت فقیه، یعنی هر کس به ولایت فقیه عقیده نداره بره بمیره. مرگ بر آمریکا، مرگ بر انگلیس، مرگ بر منافقین و کفار که احتمالاً منافقینش همون سازمان مجاهدین خلق هستن، کفارش هم یعنی هر کس دیگه که ما رو قبول نداره و به ما انتقاد داره. آخرش هم مرگ بر اسرائیل. این واقعا یعنی که شما همه مردم جهان رو دوست دارین و اینی که این شعارها در تایید همین سخنان شما سر داده میشه نشان از هوش و ذکاوت و روراستی در نظام مقدس داره.
حالا چرا مرگ بر آمریکا؟ رأس استکبار هم در دنیا دولت ایالات متحده آمریکاست. رأس استکبار آمریکاست. ما که نفهمیدیم بالاخره این استکبار چی هست، ولی حالا شما بیان بگین که مشکل این استکبار چیه؟ خود برتربینی خود رو دارای جایگاه ویژه‌ای در مجموعه اولاد آدم، مجموعه ملت‌ها، مجموعه انسان‌ها دانستن. این اساس و بزرگترین مشکل استکباره. مشکل اصلی استکبار خود برتربینیه. یعنی اینی که شما این لباس رو میپوشین و در بین مردم میچرخین و اون پارچه ها رو اینجوری میپیچین میذارین روی سرتون که اونی که روی سر شماست بعد از مال بقیه بلندتر باشه، معنیش خود برتربینی نیست. اینی که توی جمعی همه نشستن رو زمین شما رو صندلی میشینی، معنیش خود برتربینی نیست. اینی که به خودتون القابی مثل آیت الله، یعنی نشانه خداوند میدین، معنیش این نیستش که برای خودتون جایگاه ویژه‌ای در بین اولاد آدم قائلین. اینی که از صبح تا شب فقط مردم رو نصیحت میکنین و در امور خصوصی مردم دخالت میکنین، معنیش این نیستش که در بین مجموعه اولاد آدم جایگاه ویژه‌ای برای خودتون قائلین. نه حرف حق رو میپذیرن، نه حق ملت ها رو میپذیرن. حق ناپذیر مطلق. در زمینه حق ناپذیری هم لازم نیستش که به سراغ فعالین مدنی توی زندان ها بریم. کافی از همین مردم کوچه و بازار بپرسین تا خودشون بهتون بگن که چقدر حقهاشون در نظام مقدس پذیرفته نشده. مثل حق انتخاب نوع پوشش، مثل حق انتخاب موسیقی که میخوان تو خونهشون گوش بدن، مثل حق انتخاب فیلمی که میخوان تو خونهشون تماشا کنن، مثل حق انتخاب رشته تحصیلی برای خانم‌ها، مثل حق انتخاب مذهب و خیلی حقهای دیگه. امیدوار بودن که بتوانند با این کارهای رسانه‌ای و شبکه فیسبوک و توییتر و امثال اینها بتونن نظام جمهوری اسلامی رو براندازن. خیالهای احمقانه خام. واقعاً چقدر احمقانه. احمقانه تر از اونا کسایی بودن که همون توییتر و فیسبوک رو قطع کردن. همون توییتر و فیسبوکی که هیچ تأثیری نداره، روی هیچ کس اثر نمیذاره، همونو تو ایران مسدود کردن، فیلتر کردن. مردم ایران که همه‌شون عاشق نظامن رو از توییتر و فیسبوک محروم کردن. در اینی که از این ابزارهاست. این ابزار از نظر آنها برای شکست نظام جمهوری اسلامی است. لذا امیدوارن بتوانند با تحریم و فشار و امثال اینها این ملت رو به زانو در بیارن. تحریم ها. از اینجا به بعد سخنرانی آقا از فاز فلسفی به فاز عملی میرسه. یعنی بیشتر متمرکز میشه روی مسائل روز و مذاکرات. همه این رو باید بدانن که این تحریم هایی که علیه ملت ایران به کار برده شده عمدتاً ناشی از کینه‌ورزی استکباری آمریکاست. یعنی ربطی به کینه‌ورزی شما به آمریکا نداره، ربطی هم به سیاست ماجراجویانه نظام مقدس، یعنی از تهدید اسرائیل تا مداخله نظامی در سوریه، تا حمایت نظامی از حماس و حزب الله، تا حمله به سفارتخونه‌های خارجی در داخل ایران و تسخیر بعضی از اونها و نظایر اون نداره. فقط به خاطر کینه‌ورزی آمریکا به ایرانه. باش. خب حالا مقصود اونها از این تحریم ها چیه؟ بنا دارن بر اینکه بر ملت ایران فشار بیاورن، با امید اینکه شاید بتوانن ملت ایران رو تسلیم کنن. اشتباه میکنن. ملت ایران با فشار تسلیم هیچ کس نخواهد شد. البته خود نظام مقدس ید طولایی داره در این فشار آوردن بر ملت ایران، که ملت ایران هم در یک زمینه‌هایی تسلیم نشده. مثلا هر روز میریزن تو خیابون، مردم رو میگیرن، جریمه میکنن، حتی بعضی وقتا شلاق میزنن به خاطر وضعیت پوشش و حجاب. اما ملت ایران عقب نشسته، وگرنه الان مردم ایران هم بعد مثل زمان طالبان اینجوری لباس میپوشیدن. اما نکته اینجاست که این مسئله هسته‌ای مسئله مردم ایران نیست.
بیشتر مسئله نظام مقدسه. و در جنگ سیاسی و در جنگ اقتصادی، در هر جایی که صحنه زورآزمایی است، در مقابل دشمن باید ایستاد. عرصه هر گونه جهادی و کارزاری، پشت کردن به دشمن و هزیمت کردن ممنوعه از نظر اسلام و قرآن. توجه فرمودین؟ از نظر اسلام و قرآن باید ایستادگی کرد. البته خود مقام معظم که فقط تو یه فقره افشاگری رویترز معلوم شد که 95 میلیارد دلار پول دارن و بقیه دور و بریاشون، نه، شما مردم باید ایستادگی کنین، برین تو صفای عریض و طویل مرغ و گوشت و نون وایسین. کلا نظام مقدس در این زمینه تغییر فاز داده. یعنی از فاز اینکه این تحریم ها اثر نداره و این تحریم ها باعث پیشرفت ما شده و به نفعمون شده و این تحریم ها به ضرر خودشونه، اومده به فاز اینکه باید در برابر این تحریم ها ایستادگی و مقاومت کرد. و این مقاومت هم شما باید بکنین. یعنی اینکه نظام مقدس قصد نداره تغییر رویه بده تا این تحریم ها برداشته بشه، چون قرآن گفته. یعنی اینم مقدسه. این ملتی است که به حول و قوه الهی میتوانه فشارها رو تحمل کنه و تهدید شما و فشار شما رو برای خودش تبدیل کنه به فرصت. البته ما هم امیدواریم که این فشارها به نظام مقدس تبدیل بشه به یک فرصت برای مردم ایران. اما حضرت آقای بزرگ در این سخنرانی به مذاکرات هم یک اشاره هایی کردن. بنده اصرار دارم بر حمایت از مسئولانی که اجرای کار بر عهدهشونه. از دولت بنده حمایت میکنم، از مسئولان حمایت میکنم، مسئولان داخلی، مسئولان خارجی، وظیفه ماست. بله، ایشون اصلا یه تسبیح دستشون گرفتن، از صبح تا شب ذکر حمایت میکنیم میفرستن. حمایت میکنیم، حمایت میکنیم، حمایت میکنیم، حمایت میکنیم. برای اینکه شما با یه گوشه ای از حمایت‌های ایشون از دیپلماسی کشور آشنا بشین، توجه شما رو به این قسمت از سخنان ایشون در همین سخنرانی جلب میکنن. این سردمداران رژیم صهیونیستی واقعا مثل وحوش میمونن، اینا رو نمیشه انسان نامید. از دهان نحس نجس سگ هار منطقه، از هارت و هورت دشمنان و مخالفانم واهمه ای نداشته باشن، مثل کینه شتوری. صهیونیست های نحس نجس، سگ هار، کینه شتوری، وحوش، نحس و نجس. یه نکته‌ای در مورد این ادبیات رهبر معظم انقلاب و رهبر مسلمین جهان وجود داره. اونم اینه که ما که تو ایران مدرسه میرفتیم، 3 سال توی دبستان، 3 سال توی راهنمایی و 4 سال توی دبیرستان یک درسی داشتیم به اسم تعلیمات دینی که توی کنکور هم اتفاقا ضریب 3 داشت و بعد از اون توی دانشگاه هم 6 واحد معارف اسلامی، 2 واحد متون اسلامی و 1 واحد قرآن داشتیم. و در تمام این 12-13 سال تحت مدیریت نظام مقدس که ما با دین اسلام آشنا شدیم، هیچگاه ندیدیم که یکی از معصومین، امامان یا پیامبر اسلام به کسی دشنام داده باشه، حتی به دشمنانشون. به عبارت دیگه، دشنام دادن بر اساس همین تعلیمات دینی که توی مدارس به ما درس دادن در دین اسلام گناهه. اما چجوریه که رهبر مسلمین جهان آزادانه میاد دشنام میده از یک تریبون عمومی که همه مردم جهان میشنون؟ اینم از معجزات نظام مقدس یا خود برتربینی ایشونه که ایشون میتونن قوانین خود اسلام رو هم زیر پا بذارن. من خودم مسئول اجرایی بودم، وسط میدان بودم. البته اون موقع که شما رئیس جمهور بودین، مسئول اجرایی کشور ایشون بودن و در واقع رئیس جمهور بیشتر دکوری بود و نخست وزیر همه مسئولیت ها رو به عهده داشت. برای همینم شما بیشتر وقتتون رو پشت جبهه ها میگذروندین. ولی خب حالا سنگینی کار و سختی کار رو با همه وجود احساس کردم. میدانم که کار اداره کشور کار سختی است، لذا احتیاج دارن اینها به کمک. منم کمکشون میکنم، حمایتشون میکنم. چه آدم خوبی هستین شما، لطف میکنین واقعا. از اون طرف اصرار دارم بر تثبیت حقوق ملت ایران، از جمله مسئله حقوق هسته‌ای. بازم که حرف خودتون رو میزنین. حق هسته‌ای هم اینه که انقدر زیر زمین اورانیوم بسازیم که هر وقت خواستیم بتونیم بمب بسازیم. بعدم که بمب ساختیم میگیم ما اون موقعی که گفته بودیم بمب نمیخوایم بسازیم
تقیه کردیم. حالا بمب ساختیم برای دفاع از اسلام. حضرت آقای بزرگ در این سخنرانی یه صحبتایی کردن راجع به فرانسه که یه نکته‌ای داشت که نمیشد از اون گذشت. در دنیا اون روز دولت فرانسه اعتبارش زیاد شد به خاطر اینکه در مقابل آمریکا ایستاد و انگلیس را که متصل با آمریکا بود اجازه نداد وارد بازار مشترک اروپا بشه. اعتبار یک ملت اینجور به وجود میاد. حالا همون کشور دولت مردانش نه فقط در مقابل آمریکا برن در مقابل صهیونیست های نحس نجس اظهار کوچکی و تواضع بکنن. این مایه سرشکستگی ملت فرانسه است که البته خودشون باید علاج کنن. از اون بدتر ترور شاپور بختیار در فرانسه به دست عوامل جمهوری اسلامی و عدم محاکمه برخی از مظنونین که همگی از عوامل جمهوری اسلامی بودن بود. از اون بدتر پس دادن قاتل شاپور بختیار به جمهوری اسلامی بود که واقعا اعتبار این کشور رو زیر سوال برد. البته این شعارها رو بذارید در وقت خودش انشاءالله شعار بدید. اما در هفته گذشته چند اتفاق دیگه هم افتاد که یکی از خنده‌دارترین اونها در 6 ماه گذشته رونمایی از فتروس بود. فتروس اسم آخرین پهپادیه که به دست برادران مخلص سپاه ساخته شده که با کپی برداری غلط از مدل آمریکایی اون حتی مشخصات یک کاردستی شبیه به پهپاد رو هم نداشت. یعنی برادران مخلص سپاه حتی از ساختن یک کاردستی هم عاجز هستن. درست مثل قاهر، همون جنگنده پیشرفته که موجبات خنده و تمسخر تمامی محافل هوانوردی رو در سراسر دنیا فراهم کرد. هواپیمای پیشرفته‌ای که ابتدایی ترین نکات هم در مورد طراحی اون رعایت نشده بود و بر همگان کاملا واضح و مبرهن بود که نه تنها این هواپیما از روی زمین بلند نخواهد شد بلکه حتی ارزش یک کاردستی بی‌نقص رو هم نداره. به هر حال بعد از اون قاهر حالا رسیدیم به فتروس که حتی بدنه اون شبیه به یک مدل حرفه‌ای نیست، چه برسه به اینکه واقعاً قابلیت‌های ادعایی برادران مخلص سپاه رو داشته باشه. اما یکی دیگه از اخبار هفته گذشته تشکیل این زنجیره انسانی به دور یکی از مراکز هسته‌ای ایران بود. چه خوب بود که این جوانان عاشق ایران برای خشک شدن دریاچه ارومیه، دریاچه هامون، زاینده رود یا حتی رودخانه کارون هم از خودشون واکنشی شبیه این نشون میدادن. و آخرین خبری که این هفته بهش میپردازیم انفجار 2 بمب در برابر سفارت ایران در لبنان بود. جالب این که حضرت آقای بزرگ در این سخنرانی آخرشون که بیش از 1 ساعت بود راجع به این حادثه هیچ سخنی نگفتند. اما بالاخره حملات تروریستی که خود نظام مقدس در همین لبنان شروع کرده بود، یعنی منفجر کردن کامیون بمب جلوی درب سفارت آمریکا، دامن خود نظام مقدس رو هم گرفت. به هر حال این حادثه ارتباطی به مردم ایران نداشت، یعنی یک تصفیه حسابی بود بین نیروهای مداخله‌گر در سوریه و لبنان، یعنی سپاه قدس و حزب الله با جناح مقابل. اما متاسفانه اسم ایران به نظام مقدس و این نیروها چسبیده. برنامه این هفته در همین جا به پایان میرسه. عزیزانی که علاقه‌مند به پخش آگهی‌هاشون در خلال برنامه از طریق تلویزیون اندیشه هستن میتونن از طریق صفحه فیسبوک برنامه با من تماس بگیرن. از شما عزیزانی که تا الان همراه برنامه بودین تشکر میکنم. از دوستان در تلویزیون اندیشه بابت زحمت پخش برنامه تشکر میکنم. به صفحه فیسبوک برنامه سر بزنید و من رو از نظراتتون راجع به برنامه آگاه کنید. تا دیدار دیگر، شب و روزتون خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.